Well, it's good to have you back as we continue looking at Hosea, beginning in chapter 9. خب خوشحالیم که باز با شما هستیم در ادامه مطالعه خودمون از کتاب هوشع باب 9. Let's go ahead and read beginning in verse 1 and reading through verse 4. آیات 1 تا 4 از باب 9 رو میخونم. ای اسرائیل شادی مکن و همچون قوم‌های دیگر وجد منما، زیرا تو به خدای خیش خیانت ورزیده ای. تو در همه خرمنگاه‌ها اجرت فاحشگی را دوست داشته ای. خرمنگاه‌ها و چرخشت‌های ایشان را سیر نخواهد کرد و شراب تازه مایوسشان خواهد نمود. در زمین خداوند باقی نخواهند ماند، بلکه افرایم به مصر باز خواهد گشت و در آشور طعام نجس خواهد خورد. هدایای ریختنی شراب تقدیم خداوند نخواهد کرد و قربانی‌هایشان او را خوشنود نخواهد ساخت. همچون خوراک عزا برای ایشان خواهد بود و هر که از آن بخورد نجس خواهد شد، زیرا خوراک ایشان تنها برای اشتهای خودشان خواهد بود و به خانه خداوند در نخواهد آمد. You remember we talked earlier about how Gomer, I think we were using our imagination where every night she would dress up really nice and in the rings and earrings and jewelry that Hosea provided her, she would put them on and then use them to attract other men. فکر میکنم اگر به خاطر داشته باشید پیش از این صحبت کردیم راجع به جمر که هر شب خودش رو آراسته میکرد، لباسهای زیبا میپوشید، زیورالاتش رو استفاده میکرد و همه اینها چیزهایی بود که هوشع برای او خریده بود. Well, this idea is the same. این همون ایده است، مثل وقتی که جمر خودش رو برای مردان دیگر جذاب میکرد. God is the one that provides the rain, provides the harvest for them to live and enjoy. خدا هست که محصول رو برای اونها مهیا میکنه، باران خودش رو میفرسته، همه اینها رو میفرسته تا اونها لذت ببرن. But they don't give credit to God for what he's done. They use those resources not to honor the Lord, but to honor the other gods. ولی این اسرائیل اعتباری رو به خدا برای آنچه که به اونها بخشیده نمیده، بلکه از آنچه که خدا به اونها بخشیده استفاده میکنن و دیگر اقوام رو راضی نگه میدارن. And that's what he means by you go to the threshing floor, you go to the wine press, the things that I gave you, but you use those things to worship other gods. و برای همین هست که کلام خدا میگه به خرمنگاه ها و به چرخشت ها میرید، چیزها و جاهایی که من برای شما مهیا کردم، من به شما بخشیدم و اونجا خدایان دیگر رو پرستش میکنید. They take the wine and they use the wine in a religious ceremony where you pour the wine out onto an altar. خب شراب رو در یک مراسم مذهبی میگرفتن و اون جام شراب رو بر روی مذبح خالی میکردن. And the idea here is that if we do the right things, if we perform the right ceremonies in the right way, then it obligates God to act on our behalf. ایده نزد اونها اینطور بود: اگر ما اعمال و آیین‌های درست رو در جاهای درست به جا بیاریم، خدا رو مدیون ما میکنه و او رو مجبور میکنه که برای ما کاری انجام بده. This is a very similar conversation that God has with Job and the three friends in the last part of the book of Job. همین صحبت مشابه رو خدا با ایوب و سه دوست او در قسمت پایانی کتاب ایوب داره. Idol worship, pagan worship, at its core, at its foundation is that the gods can be manipulated. هسته و جوهره آیین‌ها و پرستش و عبادت‌های بت پرستانه بر این اصل هست که میشه سر خدا کلاه گذاشت، میشه او رو وادار به انجام کاری کرد. And so by performing the right
ceremonies in the right way, then God is pleased, and because of that, He will act on your behalf. You gain acceptance. به این معنا که شما اگر آیین‌های درست رو، کارهای درست رو در زمان و مکانهای درستی انجام بدید، خدا از شما راضی میشه و وقتی خدا از شما راضی شد، مدیون شما میشه و برای شما کاری رو انجام میده. And essentially what it means is you're looking at God and saying, all right, I did my part, now you owe me. بنابراین به زبان ساده شما به چشمای خدا نگاه میکنید و میگی ببین من سهم خودم وظیفم رو انجام دادم، حالا وقتشه تو وظیفه خودت رو انجام بدی. And it's why God was so angry with the Job's friends is that this was the message that they kept saying to Job is you do it right, God blesses the good and he curses the evil, the bad. به خاطر این هست که خدا به شدت میبینیم که در کتاب ایوب مثلا بخش پایانیش از سه دوست ایوب عصبانی و خشمگین هست. چرا اونچه که اونها به ایوب میگفتن که تو کار درست رو انجام بده، خدا کسانی که کار درست انجام میدن رو برکت میده و کسانی که شریر هستن رو لعنت میکنه. خدا از این ایده خشمگین بود که شما مثل اقوام بت پرست دارید من رو معرفی میکنید، اگر کار درست انجام بشه من مجبورم برکت بدم. And so by having this idea, you steal grace, which is the way God wishes to act with us. He wishes to operate with us by grace. اگر ما بر روی این ایده متکی باشه ایمان و باورهای ما مفهوم فیض رو از بین میبریم. اونچه که خدا میخواد در رابطه با ما با خودش به کار ببره. فیض از میان میره اگر ما فقط آنچه که انجام میدیم خدا رو مدیون ما بکنه. Religious activity, sacrifices and temple activity, those things are supposed to be a response of thanksgiving to the grace God has shown us. اعمال مذهبی که قوم یهود باید انجام میداد، اتفاقاتی که در معبد میبایست اتفاق میافتاد، اینها نشان دهنده و شاهد برای فیض خدا در زندگی یهودیان بود. به این معنا که چون فیض تو را دریافت کردیم، اینها اعمال شکرگزاری و اعمال قدردانی و پرستش ماست، نه برعکس اون که بخواد خدا رو وادار به انجام کاری بکنه. So as soon as you move away from grace, then you're saying about God, he can be controlled or he can be manipulated, and the God of the universe doesn't like that. مادامی که شما در این ایده بمونید جای شما امنه، اما اگر از فضای فیض فاصله بگیرید، خدای خالق تمام هستی این ایده رو دوست نداره که ما فکر کنیم میشه سر او کلاه گذاشت و او را مجبور به انجام کاری کرد. And so God says in verse 4, their bread will be like mourner's bread. و در آیه 4 میگه که قربانی ها او رو خوشنود نمیکنه، خوراکشون، نان اونها مثل خوراک و نان عزا هست. Yeah, the mourner's bread is bread that has been touched by a person who has touched dead people. وقتی میگیم خوراک عزا، به نان یا خوراکی گفته میشه که توسط کسی لمس میشه، در دستان کسی هست که به یک مرده دست زده، پس نجس هست. So here's the picture in Judaism. It's the idea that somebody would touch a dead person and then reach over and make bread and then use that bread as an offering to God. You know, that idea is that all of that activity is unclean. It's an offering that will never satisfy God. پس این ایده که شخصی رو تصور بکنید که به یک مرده، به یک شخص مرده دست زده، او رو لمس کرده و با همون دستا رفته نانی پخته و آماده کرده، حالا این نان رو میاره تقدیم خدا بکنه، خدا این رو نمیپذیره. چرا؟ چون تمام مراحل این عبادت از اون لحظه‌ای که به اون مرده دست زد نجس محسوب میشد. Okay, let's read verses 5 through 9, please. آیات 5 تا 9 رو میخونم.
پس در روزهای عید چه خواهید کرد و در ایام جشنهای خداوند؟ زیرا اینک هرچند از نابودی جان به در بردن، مصر ایشان را گرد خواهد آورد و منفیس دفنشان خواهد کرد. خزائن نقره ایشان را خارها به تصرف در خواهند آورد و خاربوته ها در خیمه هایشان خواهد روید. ایام مجازات آمده و روزهای مکافات فرا رسیده است. اسرائیل این را خواهد دانست: نبی احمق شده است و صاحب روح دیوانه، به سبب شرارت بزرگ و نفرت بسیار تو. نبی از جانب خدای من بر افرایم دیدبانی می کند، اما دام صیاد بر همه راههایش نهاده شده و دشمنی در خانه خدایش در انتظار اوست. ایشان همچون ایام جبعه به عمق فساد فرو افتادند. پس او شرارت ایشان را به یاد خواهد آورد و گناهانشان را مکافات خواهد رسانید. So in verse 5, it's a reminder that the people of God are still doing the old religious activities. They're as religious as they have ever been. آیه 5 به ما یادآوری میکنه که تمام اعیاد، ایام و جشنها رو قوم اسرائیل به جا می آوردن. همونقدر که در گذشته مذهبی بودن، همچنان به همون جدیت اعمال و آیین‌های مذهبی خودشون رو به جا میارن. Does it work? ولی آیا در اون نتیجه هست؟ عملی دیده میشه؟ Is there commitment to religious activities and festivals and celebrations? Does it make God happy? آیا این تعهد به جا آوردن آیین‌های مذهبی، قربانی‌ها، اماکن مقدس، آیا اینها خدا رو خوشنود می‌ساخت؟ Verse 7, is the prophet someone who is rightly representing God? نبی در آیه 7 که کلام خدا اینجا میگه نبی احمق شده. اصلا نبی در رابطه درستی با خدا نیست در این قوم. And the answer is no. پاسخ خیر هست به همه این. The feasts don't work, the ceremonies don't work, the prophecies don't work. تمام اون اعیاد، جشن‌ها، مکان‌های مقدس، نبوت‌هایی که به نام خدا انجام می‌شد، هیچ یک از اینها کاری به جای نمی‌برد و مفید نبود. And he tells them in verse 7 it's not going to work. Why? Because of the incredibly deep sin that they're doing. و در همون آیات 7 در آیه 7 به ما میگه که چرا هیچ یک از اینها کار به جای نخواهد برد، به خاطر عمق شرارت قوم اسرائیل. In verse 8 he says the last phrase, I don't know if this is what it says in the Farsi Bible. Mine says there is only hostility in the house of God. در آیه 8 در آخرین جمله اینطور میگه تنها چیزی که در خانه خدا یافت میشه دشمنی هست. And we've seen this over and over again in Hosea that because of the depth of the sin in the culture is producing a violent people. And we see that in 4, remember it says when one person dies, the blood touches the person of the next person that dies. و این رو در کتاب هوشع بارها دیدیم. موضوع دشمنی، عداوت، ضدیت رو در باب 4 میگفت که وقتی یه نفر میمرد انقدر شرارت زیاد شده بود، این شخص که میمرد خونی که از بدن او جاری میشد به شخص کنار دستیش که اون هم مرده بود میرسید. خون رو لمس میکرد. I mean, the house of God, the temple of God, it was supposed to be a place of creating peace. You offer a sacrifice to pay for your sins so that there's peace with God. خانه خدا، معبد، برای اونها مکان صلح باید می بود. جایی می بود که در اونجا وقتی قربانی ها رو به جا میاری این نشانه وجود صلح بود بین ما و خدا. It's supposed to flow from an attitude or a heart that responds to God's grace in thanksgiving. و این قربانی ها باید از قلبی جاری می شد که لبریز از شکرگزاری و قدردانی نسبت به فیض خدا در زندگی خودش هست. But instead, they do the sacrifice part, but they don't have a changed heart. به جای این اونها اون قسمت دادن قربانی ها، به جا آوردن قربانی ها رو به جدیت انجام میدادن، اما اون بخش تغییر و تبدیل قلب رو جدی نمی گرفت. Verse 9, he says they've gone, my Bible says they've gone deep in
brokenness or corruption. Is that what your Bible says? در آیه 9 میگه به عمق فساد فرو افتادن. خرابی، ویرانی و فساد در عمق خودش هست. And then he references, here's another name that you're supposed to go back and look to, and that's the word Gibeah, or the place Gibeah. خب دوباره اینجا یک نام، یک مکانی رو ذکر میکنه که دوباره شما عزیزان باید برید و اون رو پیدا بکنید، راجعش مطالعه بکنید. ایشان همچون ایام جبعه، این جبعه اون جایی هست که باید برید و مطالعه کنید. The story of Gibeah is told in Judges 19, 20 and 21. در باب‌های 19، 20 و 21 کتاب داوران میتونید این رو پیدا بکنید. It's the story of a religious leader's mistress, a girl that he has relationships with that is not his wife. داستان یکی از این داوران هست که با دختری در رابطه بود که همسر او نبود. She's raped and then she's murdered at Gibeah. در جبعه مورد تجاوز قرار گرفت و همونجا به قتل رسید. Already we think religious leaders who have women who are not their wives, that now there's murder in the land, there's rape in the land. Already we see at this place a very bad situation. تا همین جای این داستان که خلاصه گفتیم، رهبر مذهبی که با دختری در رابطه هست، با خانمی در رابطه هست که همسر او نیست، به او تجاوز میکنه، او رو به قتل میرسونه. خب تا همینجا تو این زمین اتفاقات خیلی شریرانه ای رخ میده. But then the religious leader chops up her body into 12 pieces and then sends the pieces to all of Israel. بعد از همه این داستان ها، حالا اون دختری که به قتل رسیده شده، این رهبر مذهبی جسد او رو به 12 قسمت تقسیم میکنه و هر یک از قسمت ها رو به یکی از قبایل و اسباط اسرائیل میفرسته. Then after that there's a violent civil war where a lot of violent bad things happen. و بعد خشونت عظیمی رو می‌بینیم، جنگ داخلی در بین این اسباط شکل میگیره و خشونت به سطح اعلای خودش میرسه. So God's saying, my people are doing these kinds of things. خدا میگه قوم من این قبیل کارها رو انجام میدن. Violent, deep sin that God says, he says, I'll remember this, and as a result of me remembering this, I'll punish this. خدا میگه قوم من این قبیل کارها رو به جا میارن. خشونت عمیق در عمق گناهانی که مرتکب میشن و خدا میگه که من این رو از خاطر نخواهم برد، به خاطر خواهم داشت و به خاطر این اعمال شریرانه اونها رو داوری و تنبیه خواهم کرد. Would you read verse 10 for us, please? آیه 10 رو میخونم. اسرائیل را همچون انگور در بیابان یافتم. پدران شما را چون نوبر انجیر در ابتدای موسمش دیدم. اما چون ایشان به بلفقور آمدن، خیشتن را وقف قباحت کردند و مانند معشوق خیش مکروه گشتند. Now, I used to live in a desert for 3 years. برای 3 سال من در بیابان زندگی کردم. And I can tell you that you don't usually find grapes in a desert. و میتونم بگم که در بیابان شما معمولاً انگور پیدا نمی‌کنید. So if you do find them, you should rejoice. و اگر شما تونستی انگور در بیابان پیدا کنی، میبایست خیلی شادی کنی. Generally, fruit at the first part of the season is usually the best fruit. معمولا در ابتدای هر فصل میوه هایی که یافت میشن بهترین میوه ها هستن. Fruit can't be stored very long, at least in ancient days. And so when the first fruits come, you enjoy it immediately. You eat it immediately. چون که در روزگار باستان یخچال و امکان ذخیره میوه به شکل طولانی مدت نبود، فروشگاه زنجیره‌ای هم وجود نداشتند، نوبر میوه، اون چیزی که اون اول تازه پیدا می‌کردی، بیشترین لذت رو به شما میداد. So what God is saying is that very early in the relationship, they were the first fruits. They were very sweet, and it was a relationship that he really enjoyed. و خدا میگه که در رابطه ما با خودش، اون به این نوبر رابطه، به اون قسمتی که خیلی شیرین، تازه، ترد و دلنشین هست
اهمیت میده و لذت میبره. But over time, they begin to love the things that God hates. با گذر زمان قوم خدا از این حالت نوبر تبدیل شدن به کسانی که چیزهایی رو دوست داشتن که خدا متنفر بود. And they love the things that the other gods in the other cultures and nations, they love the things that faith system had to offer. و اونها چیزهایی رو حالا دوست داشتن قوم اسرائیل که خدایان اقوام دیگه بت پرست که اطراف اونها بودن دوست می داشتن. پس ادغام شده بود باور خدایان دیگر با آنچه که خدای اسرائیل دوست داشت. And the more they loved those things, the more God pushed them away. و هر چقدر که اون چیزها رو بیشتر دوست می داشتن خدا اونها رو بیشتر ترک می کرد. They loved the things that God said should bring shame to you. اونها چیزهایی رو دوست داشتن حالا که خدا میگه باید باعث خجالت و شرم شما باشه که اون چیزها رو دوست All right, here's another place, Baal Peor. حالا این یک جای دیگه، یک مکان دیگه، بلفقور. And it's found in Numbers 25 verses 1 through 9. آیات 1 تا 9 اعداد باب 25 میتونید این رو پیدا بکنید. This is a place where Balaam tried to curse the people of God and all he could do was bring a blessing. جایی هست، داستانی هست که بلعام تلاش میکرد قوم اسرائیل رو لعنت کنه ولی تمام آنچه که میتونست به زبون بیاره برکت بود. But the people of God acted so foolishly, they brought a curse themselves. They brought on their own curse. ولی اونقدر قوم خدا احمقانه رفتار میکردن که خود اونها لعنت رو به خودشون میآوردن. And so a terrible sickness ran through the people of God and thousands of people died. و اون بیماری عظیم و مهلکی که اومد و هزاران نفر از قوم خدا رو کشت. You see this in Psalm 106 در مزمور 106 این رو میبینید. verses 28 through 38. آیات 28 تا 38. So it's interesting that the worship of Baal was do you know, fertility religion? A religion that uses sexuality as a way to make prosperity in their people. پرستش بعل به شکل خاص همیشه همراه با آمیزش‌های جنسی بود. رفتارها و گناهان جنسی، آمیزش‌های جنسی در مقابل بت‌های بعل همیشه باعث می‌شد که انگار جلال و شکوه و عظمت رو به اون بت بده. And they believed that if they participated in fertility religions, that they would be blessed. But what they got was not a blessing, but a curse. They brought a curse on themselves. در اون بتکده‌ها به اونها گفته میشد که اگر شما محصول و آفتاب و باران میخوای بعد بیای پرستش کنی، پرستش هم با آمیزش‌های جنسی هست. پس فکر میکردن با انجام این کارها میتونن آنچه رو که میخوان و براشون برکت محسوب میشه رو به دست بیارن. اما خدا میگه آنچه که واقعا به دست میارید و تلاش میکنید برای خودتون میخرید لعنت. Okay, let's read verses 11 and 12. آیات 11 و 12 رو میخوایم. جلال افرایم مانند پرنده‌ای خواهد پرید و هیچ تولد یا حاملگی یا آبستن شدنی در کار نخواهد بود. حتی اگر فرزندان بپرورند داغ تمامی آنها بر دلشان خواهم نهاد. به راستی که وای بر ایشان آنگاه که از ایشان دور شود. So God is not going to even give a chance for them to have children. When he brings judgment, that generation is going to stop. بس در این آیات میگه خدا اجازه تولید مثل و گسترش نسل رو به اونها نمیده. داوری خدا وقتی اومد نسل اونها منقطع خواهد شد، پایان خواهد. All of their glory, he says, all the things that you think make you beautiful and make you attractive, God is going to take those things away. You'll no longer have glory. جلال افرایم، تمام آنچه که شما فکر میکنید شکوه و عظمت و جذابیت به شما داده خدا همه اونها رو از شما میگیره. So this is a very strong statement about God's judgment. خیلی جمله قوی هست در رابطه با داوری خدا. Let's look at verses 13 through 15. آیات 13 تا 15. افرایم را دیدم که همانند سور در چمنزار نیکو غرس شده بود، اما افرایم فرزندانش را به کشتارگاه بیرون خواهد آورد. خداوندا به دیشان بده چه چیز را؟
رحمی سقط کننده و سینه های خشک. همه شرارت ایشان در جلجال است و در آنجا از ایشان متنفر گشتم. به سبب شرارت اعمالشان ایشان را از خانه خود بیرون خواهم راند. دیگر ایشان را دوست نخواهم داشت، زیرا همه رهبرانشان یاغی‌اند. You know, in verse 15, he yet again mentions another place, Gilgal. دوباره در آیه 15 جلجال رو نام میبره، یک مکان دیگر. Gilgal is the place where Saul was rejected by God because he did not obey God's commands. جلجال جایی هست که شاول از جانب خدا رد شد وقتی که فرامین خدا رو حفظ نکرد. You can find that in 1 Samuel chapter 11 verse 15. در اول سموئیل باب 11 آیه 15 این رو میتونید ببینید. And so this is another example of Hosea taking a place and tying together a theme from their history. و خیلی دوباره این رو میبینیم یک بار دیگر که هوشع یک چیزی رو از تاریخ خود اسرائیل میاره و به این ایده ربط میده که برای اونها قابل درک بیشتری باشه. So when we come back, we'll pick up in the last couple of verses of verse 9. We'll wrap up that chapter and then we'll begin looking at verse 10. پس زمانی که برگردیم چند آیه باقی مونده از باب 9 رو بررسی خواهیم کرد و همینطور به بررسی باب 10 ادامه خواهیم.